Hi guys, come with me to walk in the weekly market in North Tehran. Thanks for watching. بله. ببینم این چه رنگایی داره؟ مسابقه داره. دیدی؟ متعهی باشه. دیگه چیزی نمیخواد سوال اینا نگاه کنم این چی رفته در مانه اینجا هم ریختن
اینو میذاری اینجا من الان دیدی؟ زرمزه داد میاد جا نیست؟ آقا مهدی سیت من میخواه بدم نوات بود این ظرفه اینجوری کنی دیدی؟ هنفسی اینجا رو هنفسی اینجا ببین نه اینجا بازی فیکی داره نگاه کن دختر اینجاست فعلا داریم نگاه اونجا هم ریختن چرا؟ آره چرا؟ اینجا بلوزه قشنگی با این مام دارن اومد بشه چون من دیدی؟ دیدی؟ برای بچه دیگه بچه ها خیلی هست دیدی؟ بگو در بچه میدونی اون دفعه هم لباس خریدم هم تنها آره دیدی؟ دیدی؟ شکنه
ماسا ما اول بار اومدم اینجاها. این آلوی تنگش.